این بچه این ویدیو کاملا آموزشی، اینطوری خیلی نه یک عدد مهراد خوشحالا داریم با رنگهاش. اوماده زدیم الان هم رنگ دار. این 4 تا پالتو های گایز، امیدوارم حالتون خوب بشه. بچه من تصمیم گرفته بودم که این اتاقو درست کنم و الان شما این ویدیویی که دارین میبینین این اتاق تمام شده. ویدیوهای بعدی میبینین که من چیکار میکنم، کجاها میرم، چطوری خودم اتاقم درست میکنم. واقعا یه چالش خیلی عالی بود برای خودم، خیلی حال کردم و اگه هم جایی مثلا مشکلی داشته باشه اینطور مثلا نگاهش میکنم میگم که اشکال نداره، مثلا یه اشتباه خودم بوده. میدونی خیلی اتاقم رو دوست دارم. الان وضعیت ما یا خوب شد فامیلامون اومدن، طرف فقط یه نفر رو فرستاده. به چه حساب که من دیروزش گفتم که من هستم کمک میکنم. مردم چقدر یه جوری هست خدای من. فکر نمی‌کنم اینقدر تیکه شه. تازه 2 تا تیکش رو بردیم پایین بازم اینقدر تیکه داره. یا خدا، یعنی وضعیت این اتاق دیدنی. حالا کل خونه رو زدم ترکوندم ولی اینجا الان خیلی ترکیده. ولی چالش باحالیه. خودم میخوام اتاقو درست کنم، میخوام بزنم یوتیوب، بزنم ببینم بتونه زدن چطوریه، چطوری میتونم بتونه بزنم. این پرده رو میخوام رد کنم بره، لوسترم رد میکنم بره، اینم رد میکنم، اینم رو دیگه برای مامانم دیگه فرشه. بریم چیکار میکنی. اینا رو میخوام عوض کنم. اینجا اگه شد که یه آینه میخوام اینجا بزنم. اینجا بعد میخوام تخت رو بذارم. آره دیگه، ادامه راه هم شما با من همراه هستید. الان چرا داری هرس میخوری مامان؟ الان داشتم مثلا میخوایم جیرت کنی، اونو میخوایم جیرت کنی، همدن میخوایم جیرت کنی. الان احساسی شدی تخت رفته؟ تخت بچگیام بود. بله. دوستش داشتی؟ دوستش داشتی؟ خیلی ناراحتم. چرا ناراحتی؟ قربونت بشم من. من رو تخولی خاطر باشم سیزیش خواهیم میشتی یکته. آره یادم. مامان چقدر سریع میگذره مامان. میتونم سریع میگذره. الان دربار میمدم خولی میدم میشه توی کمات پیشو میومده بیرون. کامپیوترم رو کجا بذارم؟ کامپیوترت هم میفروشیم دیگه. میرد میزم تو دهنه تو دیگه. چی؟ کامپیوتر یه تومن بفروشم بره؟ میرد میام اونجا میرم تمام موهاشو تو مو ندارم مامان، من کچلم. من میرم باید این سرسکا بشید. نه خیلی آقا، اتاق خودم میخوام درستش کنم. من میخوام دیرشو جکتر کنم که دیده تخت برای تو کمات بشه. نمیخوام من. کی میخواد رنگ بزن؟ کی میخواد کاری بکنه؟ خودم. تو میخوای رنگ بزنی؟ واقعا تو میخوای رنگ بزنی؟ که خیلی خوشحالم کرد این بود بچه. این آبپاشی که من بچه بودم برام گرفتن و خیلی دوستش دارم. یعنی اون موقع این جزو آبپاشی خفن بود. بعد من کوچولو بودم دیگه، این برام خیلی بزرگ بود. یعنی اینطوری بودم، این اندازه خودم بود آبپاشه. بعد آپشناشو بهتون بگم. این بدید مثلا درشو بخواید باز کنید یا فشار بدید آب میره توش. بعد 4 تا حالت داره. مثلا این وری بذارین چپ میزنه، این وری مستقیم میزنه، این وری راست میزنه، این وری پخش میکنه. خیلی دوستش دارم. خیلی خوشحالم میتونم پیدا کنم. میگم گمش کردم. انقدی بودم. مامانم میگه یاد خاطر میندازه، یاد مامانم یاد انقدی میفته. واقعا بذاریم بپوشمش. این مثلا برای من گشاد بود اون موقع، یادم قشنگ این تریپ لش میزدم. کوچولوه. اینم رو پوشم بود، یادم اینو اول راهنمایی گرفتم. رو پوش آزمایشگاهمون بود، یادش بخیر. بذاریم بپوشم ببینین چقدر بزرگ شدم، چله شدم.
به این شیوه این رو پوشه رو نگهش میدارم، یادگاریه، خیلی دوستش یا خدا. دیوار رو ببینین، وضعیت دیوار رو ببینین، همش ترک. اینی تو تر تو جارو زدم، فرش رو برداشتم، ماکت رو برداشتم دیگه، رفتم اینا رو گرفتم. آقای تو اینو که میخوام برنگ، خب و اینو که میخوام برنگ، اینو برنگ اینا بدون هست که با این بعد بتونه شد اینا بخشی هست اینم رنگ سعی کنم. اینم تو ویدیو گفته بود نمیدونم شاید خاله نمرنگ اینم که چی بود؟ اینم یه چیز بود برنگ توی اینم چست اینم یه چیز بود برای رنگ بود. همه رو ریختم بیرون و اینا. مامانم هم که قور یعنی اصلا مامان من دوست نداره هیچ چیزی رو دور بریزه، برعکس من میگم آقا چیزی که قدیمی شده بده بره که جاش چیز جدید خوب بیاد. یعنی من این طرز فکر مامانم رو عوض کنم کلی جلو بگذاریم. ترک میخوره و دورشو بکنی که بعد این چیزی که اینجاست اینو با آب ترکیب میکنی، بتونه میزنی، بتونه است دیگه، بتونه میزنی بعد روش رنگ میزنی و تمام. الان یه علی آقا نامی میخواد بهت کمک کنه. من 3 ماه پیش علی آقا تأسیسات کار کردم، اون همه ریز و بم این کارا رو بلده، کلا هر چیزی که راجع به توسعه کردن این کارا باشه. این بچه این ویدیو کاملا آموزشیه، جدی میگم. عرق داشتین ترکتون رو خالی میکنین، دورش رو یکم جا باز میکنین که بتونین بتون رو بزنین دیگه. بتون زدن چیکار میکنین؟ یکم آب میریزین تو سطح، اینطوری خیلی نه بریزین روی آب، خیلی نرم آروم. این بچه ها باید به یه همچین بافتی برسیم که وقتی دیگه میریزین این بتونه رو بیاد روش، یعنی یکم میذاریم تو همین حالت بمونه بعد همش باید بزن. بافتی که میخوای نرسیدیم چون نمیمونه. حقیقتا همه علامش که دارم دست به دوباره میزنم اینه اوضاع، این دست هم همینه. بله پس از 2-3 ساعت اینجا تونستم تمام کنم ماسمالیو. چرا خوردم؟ هی ترک میبوشوندم یه ترک اضافه میشد، این همه 50,000 تا ترک بشوندم فقط. آره دیگه اینم پنجره هم باز میذاریم اینجا رو ترک میکنیم و فردا خوش رو بیاییم رنگش کنیم. خیلی خوشحالم که تا الان من رو تماشا میکنید. خیلی خوشحالم که تا الان با من هستید بچه ها، دمتون گرم. اینجا رنگ بگیریم، یه سری چیزایی که واسه رنگ استفاده میکنم من گرفته بودم، یعنی رنگ نگرفته بودم اینجا دیگه همه چی داره. رنگ که میخواین رو تو این دستگاه درست میکنه، هر رنگی بخواین که رنگ برای تابلو. این همه رنگ داره، این همه رنگ آورده، نه همش
یعنی این نمی فرق میداره همش رنگ های متفاوتی است. منتظرم که رنگ ها آماده شد. یه رو پایین نفتیم با رو کمک کنیم زودتر میاد؟ اینجا؟ یا کمک کنیم بارو زودتر چیز میشه؟ اونا وسیله که باید بگیریم به رنگ بریزی. اینم با آب میشه شستی راحت. همه رو با آب بشور فقط خوش نذار بشه چون خوش بشه دیگه بعد بندازی دو. اوکی. هر دستی هم که میذاری یه استراحت میفرستی کنی تو نایلون بذار باش. گره بزن که هوا نکنه. یک عدد مهراد خوشحالا داریم با رنگهاش. بریم خونه که بیفتیم به رنگ آمیزی. خیلی استقبالیه، تجربه زیبا. همه این جایی که فکر میکنیم مثلا چیزه زیادی بتونه درنه باید سنباده کنیم که وقتی رنگ میاد روش چیز نشه دیگه، اینطوری معلوم نباشه، برآمدگی نداشته باشه. برای این دیوار سبز گرفتیم، اینا رو یه حالت استخونی میزنیم بعدش. بعدش رنگ رو خالی میکنیم اینجا، رنگی میکنیم. ما اول میخوایم سقف رو بزنیم، بعد که رنگ کردیم اینجا قشنگ شورش رو میبینیم که واسه خوشه علیش شان نداره، شانه به درس خوبه. نه واقعا چرا خسته باشه. سخت بازدادیم دیروز بد نشده دیگه، در حد خودمون خوبه. این دیوار رو زدیم، این دیوار رو زدیم، این دیوار رو زدیم. الان یه بار یه دور دیوار بخوره، چون اونجا رفته داریم رنگ بگیریم، گفتش که بعد 3 بار رنگ بخوره. الان یه بار دیگه رنگ میزنیم و میریم سراغ سبزمون. اون بالا ها رو هم میبینیم، از این چسبا زدیم که این رنگ با اون رنگ قاطی نشه. بله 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 بله. فینیتو دیگه. میریم کم کم برای چینش اتاق. اینا باید تمیز کنم، یکم رنگی شده. بچه ها زنده ایم همه. خب بچه این پالتا رو میخوایم رنگ کنیم.
وضعیت ما میکشم آدم کشم هر سر تو بچه ها رو درگیر کردم. دیدنیه نگیریم اسمی آقای مهندس. داده شما اینجا در چه وضعیت؟ در وضعیت قنبل هستم. خیلی حال میده. بچه من تازه یادم افتاده که میتونیم یه تیکه از اینو بذاریم برای یوتیوب. کار تموم شده. حیف که آخرای کار رسید. آره سنباده زدیم. الان هم رنگ زد. این 4 تا پالت رو سنباده و رنگش یه دور خورده. سروشان سنباده‌ش رو زد، ما رنگش رو زد. گوش من هی میخوام ویدیو بگم گوشی میزنم. آقا یکی دیگه ما که دیگه دیدیم فیلمه. ما که متوجه نشدیم فیلمه. مثلا حواستون نیست فیلم مثلا فیکس چی؟ صدا آجور واسه چیه؟ هنو نفهمیدین فیلمه بچه آقا من اینو چی کردی؟ ها؟ 3 تا پالت اونجا مشاهده میکنی 2 تا پالت اینجا. ما هر جور شده کارمون رو تموم کردیم. خودتون هم بگیرین باقی مانده های اون بری بگیرین تجه کن. آره دیگه این پالت ها میره زیر توشن. این یه بخشی از ولاگ میشه. ببخش این تیکر کم گرفتیم ولی خیلی داشت بهمون خوش میگذشت ویدیو نگرفتیم. الان این آره آفرین. از اول به نظرم نه خوبه با این از کنارت بودن لذت برد جان. آره دیگه همین دیگه. بوس بای. دوستش دارم. به غیر از اونجا رو که خودم گند زدم اون قسمت رو بچه قبلا بتونه خورده بود. من فکر کنم بتونش مثلا اوکی سنباده اینا خورده. بعد که رنگ زدم فهمیدم که نخورده ولی اشکال نداره. کلیت اتاقو عاشقشم. از این پریزا گرفتم مشکی گرفتم برای اینجا و اونجا رو اینجا رو پریز بزنم دیگه. ارزم به حضورتون پالتا رو انداختم دوشکو گذاشتم رو تختی گرفتم لوستر گرفتم اینا رو همه دیجیکالا باید بیاره. بعد الان گفتم یه آینه رو بیا اینجا رو دیوار اندازه گیری کنه که بزنه. اینجا هم قراره پرده بخوره که از اون پروژکتور بتونیم بندازیم رو این و فیلم ببینیم. عشق میکنم تو این اتاق خودم. عشق میکنم. بهترین وایب دنیا رو دارم چون خودم درستش کردم. شاید براتون مسخره بیاد با یه همچین چیزی من خوشحال بشم. شاید هم بگین وای چقدر حال بکنین که اینطوریه. ولی تمام چیزایی که تو این اتاقه هم از چه میدونم بتونه کاریش، رنگ کاریش، سنباده زدن در و دیوار، رنگ جرا دادن کمد، در چه میدونم شوفاژ رو رنگ کن، این پنجره رو رنگ کن، پالت برو بگیر، کلی کار دیگه. پالت بگی درست کن. دیدین خودتون مراحلش رو دیدین که چقدر. حالا یه سری مراحل ندیدین که مثلا من رفتم اینو از سمت بازار اینا چقدر گشتم پیدا کردم. خیلی کار سختی بود. اینکه همین دیگه. حالا دیگه ریزه خوردار رو از دیجیکال سفارش دادم و این اتاق اصلا نمیخوام اون توش شلوغش کنم. شما این کارو بکنید. پیشنهاد میکنم. ببین ما که تو ایرانی بیاد تفریح خاصه. من تابستونی طوری بودم که بابا چیکار کنیم دیگه، واقعا دیگه دارم کلافه میشم. بعد 2-3 روز گفتم که این کارا رو خودم انجام بدم
و یه پلن ریختم قشنگ. دوستان کمکم کردن، دمشون گرم. ولی همه کارو خودم کردم دیگه. میدونین خیلی حس خوبی داره لوس رو خودم زدم، چون پریزا رو خودم زدم. حالا جز آینه و پرده که خودشون اومدن دیگه اونو نمیتونستم من انجام بدم، بقیه رو خودم انجام دادم. این دولاره، این مثلا بیاد پایین کامل اینجا تاریک میشه. حالا نشونتون میدم بذاری فعلا نور داشته باشی. این تا جایی که تونستم دیگه رنگ زدم دیگه، خوبه برای من کفایت میکنه. گفتم اینا رو عوض میکنم، عوض شد. آینه زدیم، این رنگ جلا خورد کلا. این دوتا این دیوارا استخونی شدن، سقف سفید، این هم که سبز خوشگل خودم. رگال زدم. بچه پالتو من دونه 300 تومن گرفتم. بعد حالا مثلا میتونین که چیز کنید دیگه، میتونین خودتون بگیرین درست بکنین مثل ما. ولی پیشنهاد من این حال میده اگه شرایطشو دارین، دستگاهشو دارین، این کارو بکنید اگه وقتش هم دارین. ولی میتونین 400-500 تومن 600 تومن بدین دونه ای و پالت خوب ببین. من پالت خیلی دوست دارم، مثلا وایب چوب و عاشقشم. اینا هم که میبینین اینجا یکم به هم ریخته. من ماشینم خوابونده بودن، این یه سری وسایل کمپمه که دوباره برگرد تو ماشین. به خاطر کشف جوا اینا خوابونده بود. 400-500 شد. حالا با این رگال و اینا فکر کنم شد 600 با اینا این لوس رو گرفتم فکر کنم 600 تومن دیجیکالا. این چیزای خورد کلا دیجیکالا خوبه. آره چیزای خورد مثلا کوچیک از دیجیکالا واقعا مفته. مثلا چطوری بگم، مثلا این تو جاودی تو بازار بود 100 تومن من گرفتم، تو دیجیکالا 50 تومن. این چیزای کوچیکو از این سایت بگیرین بهتره. مثلا اینو نگاه کنین، اینو مثلا 200 تومن دیجیکالا گرفتم، اینو مثلا 30 تومن. اینا رو این سه تاشو 20 تومن گرفتم. دوستان منو مسخره میکنن، میگن که چیه مثلا 20 تومن هی بس. اینا مثلا فکر کنم 200 تومن گرفتم. چیزای چوبی رو خیلی دوست دارم. دیگه ریسه گرفتم، همین دیگه. دوشک جدید گرفتم، دوشکم 120. رو تختی هم دیجیکالا گرفتم، فکر کنم حدودا 900 تومن. ریسه دوست دارم، یعنی اینطوری دوره اتاقم. حالا این حالتش فرق میکنه. آها اینو متری فکر کنم 1:1 مثلا 200 تومن اینا بود. دیگه رفتم اون فروشگاهه، گفتم آقا ارزون ترین رو بده دیگه. ارزون ترینش همین 200 تومن بود دیگه. مثلا بلندترم، پرزه بلندترم بود، ولی دیگه اینو من گرفتم دیگه. چی اینا که داشتم پروژکتورمه. اون پرده دومیه رو میبینی سفیده، این میاد پایین. تو ویدیو هم گفته بودم میاد پایین، اینطوری میتونم فیلم ببینم دیگه. آینم گازم ببر. اینا تو ماشین ویدیوهای کمپ براتون میگیریم. یعنی خودم دوست دارم اینا آرشیو کنم. الان مثلا 10 سال دیگه میبینم یا اتاق خودم واسه حال میده دیگه. آها یه چیزی که بچه‌ها، این نقشه آرزوهای منه. نمیدونم نمیرسم، ولی دوست دارم تمام اینا پونز بخوره. رویام اینه دیگه. این اگه بیاد پایین کامل، این اگه بیاد پایین کامل اتاق تاریک میشه. بله ببین چه وایب باحالی داره، قهوه‌ایه. یعنی من فکر نمی‌کردم اینقدر بامزه تاریک شد. و این سفیدم بیاد روش دیگه اصلا تاریکه. بله دیگه به این شیوه. اینم شد اتاق کوچولو دنج من که عاشقشم. بچه واقعا من نمیتونم از یک کسی رو در بیارم تو ویدیو. همین بس میگیرم یه بار بره. امیدوارم که وایب خوبی بهتون داده باشم. یعنی تمام سعیم اینه که بتونم، یعنی من حال بدیامو هیچ وقت نمیارم تو سوشال مدیا. هر موقع که میام دوست دارم که بهترین وایب، پر انرژی ترین باشم.
دوست ندارم کسی به خاطر من حالش بد بشه، هیچ وقت. خیلی خوشحالم که دیدین ویدیو رو و با هم باشید دیگه، با هم باشید ماجراجویی های بالاتر انجام بدیم. دوستتون دارم از ته قلبم. اینقدر من کات کردم احساس میکنم نمیبینم، ولی دوستای یوتیوبرم همیشه میگن بابا بذار میبینه. اصلا کسی که میاد یوتیوب من خودم اینطوری هم، آخه 20 دقیقه کی میخواد بیاد منو نگاه کنه؟ آخه چرا باید یکی 20 دقیقه منو نگاه کنه؟ یعنی میشه مثلا 20 دقیقه یکی حوصله کنه منو نگاه کنه که چی دارم چرت و پرت میگم اتاقم معلومه که نگاه میکنم، چرا نگاه نکنم اتاقم. ولی عجیبه واقعا، همیشه ازتون وایب خوبی میگیره. ولی میدونی رویای من چی بوده؟ چرا این اتاق این مدلی درست کردم؟ این دوست داشتم یه وایب جنگلی طور بگیرم. عاشق کلبه تو جنگلم، دیوونه میشم. این تمام تلاشم این بود یه جوری اینجا رو درست بکنم که چوب و درخت و اینجور چیزا بیاد تو چشم، جلو چشم. دوستتون دارم، مراقب خودتون باشید. لبخند یادتون نره.